یعنی گذشته آنقدر دردناک بود که ما خیلی محکم کرد برگشتم. ما همیشه گفتیم ما شکست ناپذیر هستم، ما یعنی خشونت قبول ندارم. اسم من شکیرا زرین است، از افغانستان هستم و در کانادا زندگی میکنم. Hi there. Hi there. How are you? از کودکی از چی خود بگویم؟ خیلی کودکی سخت داشتم، اصلا یادم نمیاد که در کودکیم یک لبخند واقعی زدیم یا نه. کودکی خیلی با مشکل تیر شده، خیلی سختی ها رو دیدیم، با شکنجه، با ضرب، از طریق برادرها، از طریق شوهر، از طریق یازنه. اصلا ما نفهمیدیم کودکی چه قسم بزرگ شدم. اما شب که مرا بردن، تو اقداری همی قمچین هستی، تو از زن هستی، این حق تو است. گفتم گناه ما چیه؟ چرا یارلت میکنی؟ یعنی صدای خودم بلند میکنم، از حق از اونها دفاع میکردم. اونها خیلی عقده‌ای شدن چطور میتونه یک زن استاده شده در مقابل ما صدای خودم بلند کنن. وقتی خبر شدن و پیش پلیس رفتیم، امروی تفنگچه زدن و دیگه اصلا نفهمیدم که شو شد، روز شد، چی شد. فقط همینقدر یادم است که من فکر میکردم این تمامش خواب است، یک خواب بسیار خراب است. ما باید هرچی عاجلتر از این خواب بیدار شوم. وقتی که در شفاخانه امرجنسی کابل که باوش آمدم، میخواستم که گپ بزنم، گپ زدن نتونستم چون مادرم اینها گریان میکردن و بالاخره فهمیدم که این خواب نبود، حقیقت زندگی بود. Photos when I came first time in Canada, Justin Trudeau before attack pictures و encourage برای من. زندگی زنان در افغانستان خیلی سخت است، یعنی من فکر نکنم کدام آینده ای داشته باشن. اگر من خودم دفاع نمی‌کردم، اگر صدای خودم بلند نمی‌کردم، حالا شاید من هم با شکنجه، با درد، با ظلم شاید از بین میرفتم. پیام همیشه به زنای افغانی است، در مقابل ظلم ستم هرگز کوتاه نمیاییم و ما میخوایم مبارزه کنیم، حق خود به دست بیاریم.